Action. ببخشید گفتم بیام خدمت شما. کجا؟ طبقه پایین. عبیر خونه؟ بله. خب به جمالتون. میگم واسه چی گفتم بیای خدمت ما؟ من چه میدونم آقا، چرا داد میزنی؟ گفتن اتوماتیک فرستادم برات. اتوماسیون. خب درخواستت چی بود؟ اسمت چی بود؟ محمد آرمان زمانی رشک‌آبادی. چی؟ اون بلندتر بگو دیگه، اون ماسک هم زدی کلا نمیفهمم چی میگی. بفرمایید از اسمش. آقا این چه طرز حرف زدنه؟ اعصاب نداریم؟ همینی که هست. نه ندارم. ببین من اندازه کافی مشکل داریم ها. کارتو به من چه که مشکل داری؟ منم مشکل دارم. همه مشکل دارن. برو بیرون بابا، برو بیرون. میخوام ببینم چیکار کنم. من میکنمت بیرون. صادق جان، چه خبره بابا؟ آقا شما یه لحظه اگه امکان داره بیرون تشریف داشته باشین، خواهش میکنم. من خدمتتون میرسم. مرسی. صادق جان چه خبره؟ چرا عذرخواهی میکنی؟ نمیبینی رو اعصابمه؟ او چی رو اعصابته؟ بنده خدا چیزی نگفت که. نمیدونم چت شده تو. نه اعصاب منو داری، نه جواب ارباب رجوع میدی، با مدیرم که داری اونطوری برخورد میکنی. به تو چه؟ به تو چه؟ تو نمیدونی که من مشکل دارم؟ چرا تموم نمی‌کنی؟ بابا درسته، ولی مردم چیکار کنن تو مشکل داری؟ دمت گرم. تو کار خلق الله رو حل کن. من برم یه هوایی بهم بخوره. باش برو. هم همیشه که ارباب رجوعاتو میندازی گردن من، خودت دیگه برو. من خستم که تمام شد. انداز دیگه. خیلی مردی. آقای رشکی. بابا باشه برو دیگه، گفتم به جناب بفرمایید داخل، در خدمتتونم. بفرما تو آقا، بفرما. ببخشید عذر میخوام، من همکارمون یه خورده مشکل براش پیش اومده بود، عذر میخوام. متوجه شدم. 2 سال پیشم اومده بودم، خیلی خوب برخورد کرد. عبور دروازه خالی اوتریچ که قدرشو ندونست. روی پاس خوبه بکوست. همکاری 2 مهاجم نارنجی پوش. بشم من الهی. تو رو خدا تو فکرش نکن. یه بچه حالا یا میشه یا نمیشه دیگه. خدا بیامرز خواهرم اگه زنده بود نمیذاشت اصلا این دختره رو بگیری از اولش. حرف منم که گوش نکرد. هی گفتم اینا به درد ما نمیخورن، هی گوش نکردی. بیا اینم از بچه شین خودشه، عصبی، وحشی، بداخلاق. حالا بچه منم هست. آره قربونت بشم، من که نمیگم بچه تو نیست، اما تو که خونه نیستی، همش دنبال کار و سر کار و بیرونی. زنم ماتل و باطل از اینا. مگه ماها بچه نزایید؟ اون مامانش باید بچه رو تربیت بکنه، نه تو. نگاه کن، انگار از دیوونه خونه در اومده. کی خاله؟ کی؟ هیچکی. بازی‌های اخیر 2 تیم هم بسیار پرگل دنبال شده. ضمن اینکه می‌بینید جریمه‌ای که در نظر گرفته شده بود برای میگم بیا این دفعه برو تمومش کن. به خدا محکم باش، من خودم پشتتم. یه وکیل خوبم سراغ دارم، یه کاری میکنیم مهدی پهدیه بهش تعلق نگیره، اون بچه رم بده ببره. خودم برات زن میگیرم، یه زن خوب. حالا داری میری مشاوره. بذار ببینم چه خاکی تو سرم میکنم بعد. مشاوره؟ یعنی اون اگه الان بدون اینجای قشقرق به پا نمیکنه؟
حالا تو رو قرآن بذار فوتبالمون رو ببینیم. بابا بچه تخسی میکنه، شیطنت میکنه، نمیذاره این بخوابه. برو بده مادرش نگه داره، اینم شاید یه ساعتی بخوابه. اونا همه‌شون ذاتشون خرابه. اون از مامانش، اون از باباش، اون از بلایی که سر عروسیت سر ما آوردن. به خدا حیف دختر شمسی خانم نبود. این قرص قمر بود، جهیزیه کامل، خانواده خوب. چقدرم دوستت داشتن بیچاره. ناراحتی هم شده. حالا اومدم 2 دقیقه خودتو ببینم برم ها. ببین چه حرفایی میزنی. چای تو بخور. نه اینا رو چرا میریزی اینجا؟ قربونت بشم، بی خیال شو. باشه. میاد برای پرتاب کردنتون. راستی خاله، این شماره و آدرس این دعانویسه رو به من میدی برم پیشش؟ میخوای بهش زنگ بزنی؟ دالی بلی. الهی بگردم پسرم عاقل شده. احمقم من میرم پیشش مگه احمقم؟ انقدر کارش خوبه 2 دقیقه کارتو راه میندازه. بابا خیلی پیشش رفتن نتیجه. ولی احمقم. بی حرف. دست به جیب میشه یا نه؟ مارتن درو. میرسم یه رو به تا خونه بقیه‌شو ببینیم. بشین ببین دیگه، حالا 2 دقیقه منتظرت میمونه. بهت گفتم بیا. انقدر جیغ زد، انقدر داد و بیداد کرد که آبرومو برد. دکترش گفت اگه همینجوری پیش بره ها باید بستریش کنیم. داداش میشنوی من چی میگم؟ آره بابا، تو چی کار کردی؟ من چیکار میتونستم بکنم؟ انقدر چنگم زد، انقدر موهامو کشید. عزیزم نرسیدم خب بیام. خیلی خوب باشه. کاری نداری؟ میام صحبت میکنیم. فقط داروی چیزی عوض نکرد. چرا؟ یه دارو جدید داد. ابین یه همچی اسمی داشت دیگه. باشه میام میرم میگیرم. صادق مطب بخوام دکتر. خب یه آقاه بود میگفت بچه‌شو برده پیش یکی از این عطاریا. خب طرف شیخ بوده. بعد بچه‌ش کلا خوب شده حالش. میگفت مغز همچین بچه‌های چون جن میره با روغن بنفشو. بس دیگه. تو خودت تا دیروز پزشکی رو قبول نمی کردی. الان چی شده که دست به دامن خرافات شدی؟ خب حالا قور نزن. شماره دعانویسه رو گرفتی؟ آره. ببین من یکم کار دارم. این املاکه برگشته گفته که یه دونه موقعیت اوکازیون هست. طبقه اول. طبقه دوم میدونه پیرمرد بزنن که گوشاشون سنگینه. پایینم که خلوته، یعنی اصلا پایین کسی نیستش. واسه همین هر صدایی هم داشته باشیم دیگه به گوش کسی نمیرسی که شکایت کنه. ببین اگر خوب باشه دیگه نیازی نیست من ببینم. مطمئنی؟ فردا نری بگی قاضی این به من نفقه نمیده هیچ. الان به خواست خودش خونه رو عوض صد خدافظ. باشه. خدا. باور کنید خانم دکتر خیلی خسته‌ای. آینده و وضعیت بچه، آینده و وضعیت خودمون، سر صداهاش، گریه کردناش، اذیت‌هاش. باور کنید انقدر به خاطر گریه‌های بچه همسایه‌ها 110 ریختن جلو در خونه که پاک آبرومون رفته. خانم دکتر ما از این ناراحت نیستیم که این بچه سر و صداش ما رو اذیت میکنه. از این ناراحتیم که اصلا نمیفهمیم این چی میخواد. حرف زدن شده داد و بیداد کردن. من فکر میکنم اگر حرف بزنه مشکل ما حل بشه. بله، ولی قبل اینکه بخواد حرف بزنه باید بتونه ارتباط صحیح برقرار کنه. همین که بتونه ما رو از مسیر مناسبش متوجه کنه خیلی بهتر از جیغ و داده. الان چون نتیجه گرفته از گریه و زاری شده وسیله ارتباطیش. پس اول باید روی ارتباطش کار بشه و روی این رفتاراش. درسته؟ بله درسته. خانم دکتر بچه ما اوتیسمیه؟ ببین دوست عزیزم، اوتیسم یک تشخیص پاتولوژیک پزشکیه. برای ما درمانگرها خیلی فرق نمیکنه برچسب اوتیسم داشته باشه، سندروم ایکس شکننده یا هر چی. برای ما سطح ارتباط، شناخت،
رفتار، حرکت، فعالیت، گفتار، اینا مهمه و میزان اختلالات پردازش حسی و مابقی اختلالاتی که داره. دکتر بچه ما اوتیسمی نیست؟ اوتیسمی خودش یه اصطلاح غلطیه. برای اینکه بدونیم یک کودک اوتیسم داره یا نه، اول باید علائمش بررسی بشه. یک تیم ارزیابی ببینند و بررسیش کنند، بعد نظراتشون رو ثبت کنند. اگر لازم باشه بفرستن تست استاندارد گرفته بشه. اما اینا زمانی لازمه که شما نیاز دارید بدونید که کودکتون اوتیسم داره یا نه. مثلا دولت بیاد یه سوبسیدی بده، بگه چون کودک شما اوتیسم داره من یه خونه میدم بهتون، بیمه توانبخشی میکنم، یا مثلا فلان مداخله پزشکی درمانی میتونه اوتیسم رو درمان کنه. اون موقع شما بیایید من بنویسم کودکتون اوتیسم داره. یعنی درمان میشه؟ ببینید ازتون خواهش میکنم با تمام وجود به حرفایی که من میزنم خوب گوش کنید. حتی شده ضبطش کنید، بعدها دوباره گوش کنید. اوتیسم هم که داشته باشه اصلا بیماری نیست. یک اختلال فراگیر همه عمره که تمام تلاش ما اینه که کاری بکنیم کسی که اختلال داره کمتر اذیت بشه و از همه تواناییاش برای فعالیت‌ها و مشارکت‌های اجتماعی استفاده کنه. خب دکتر کلاً طایفه همسر من همشون پیش فعالن، بی‌حوصله، کم اعصاب، میگم شاید ژنتیکی باشه. بله، ژن مهمه، هم برای بیش فعالی، هم اوتیسم، هم همه اختلالات. اما نه اینکه ژن همسرتون مقصر باشه، نه، ژن اسلحه است و عوامل محیطی ماشه اون اسلحه‌اند. عوامل محیطی مثل سن والدین، به خصوص پدر، آپارتمان نشینی، تک فرزندی، سزارین، پارازیت، همه اینا بازم تاکید میکنم عوامل محیطی همشون عوامل تشدید کننده هستند، نه عامل ایجاد کننده اوتیسم. میگم که خانم دکتر بچه رو نشونده جلوی تلویزیون خارجی بچه به اوتیسم مبتلا شده. ببینید ما هنوز نمیدونیم که کودک شما اوتیسم داره یا نه. دوم اینکه تلویزیون خیلی مخربه، مخصوصا از نوع خارجیش. اگه برای دو زبانه کردن کودکتون هم باشه که بازم اشتباهه. در کل تلویزیون برای زیر 2 سال قدغن و برای زیر 4.5 سال کاملا محدوده. تو گوشی و تلویزیوناتون هم نور آبی رو خاموش کنید و یا بذارید رو نایت مود. تاریخچه‌ای از درمانش رو بفرمایید. همیشه تحت نظر پزشکش بوده دیگه. دکترش هم گفت اگر همه چی خوب پیش بره تا 3-4 سالگی هم وقت داره. نه واقعا، کودک تا 1.5 سالگی باید بتونه تک کلمات رو بگه و تا 2 سالگی بتونه عبارتهای کوتاه رو ادا کنه. دیگه کجا آوردید؟ واقعیتش اینه که خانم دکتر من و همسرم تحصیل کردیم ولی اینقدر مستصحل شدیم که پیش دوانویس هم رفتیم. خانم دکتر داییش هم دیر حرف زد. بعد اینکه خانم دکتر این آقا اومده بود تلویزیون داشت میگفت که بچه‌شو با دو و محبت و اینجور چیزا درمان کرده. همچون چیزی امکان پذیر هست؟ پزشکش هم چند تا دارو داده. ببینید من نمیدونم شما کیو میگید. البته اینا اغلب خرافات و تلقینه. نه اینکه تلقین مؤثر نباشه، نه، اما روش درمان کودک شما نیست. اگه تو خانواده‌تون هم کسی رو دارید که تأخیر رشدی داشته که بدتر هم هست، داروهاش رو حتما با روانپزشکش چک کنید. الان باید چی کار کنم؟ توانبخشی آموزش، کار درمانی، گفتار درمانی، روانشناسی با این اهداف: 1. آموزش ارتباط، 2. آموزش رفتار صحیح و 1 پارچگی و تعدیل پردازش حسی و بعدش درمانهای روتین. به فکر پرورش استعداداش هم باشید. حتما زیر نظر روانپزشک اطفال یا همون فوق تخصص اعصاب و روان کودک و نوجوان هم باشه. اونا خودشون بر حسب نیاز میفرستن پیش متخصصای دیگه مثل مغز و اعصاب، غدد، اطفال، تغذیه و حالا غیره.
خوابش هم باید مدیریت بشه. در ضمن خواهشم اینه که از درمان‌هایی که میگن درمان‌های قاطعانه هستند، تضمینی و من درآوردی و اینا، حتما یا پرهیز کنید یا خیلی محتاط باشید. بله چشم. خانم دکتر راسته که این بچه‌ها نابغه‌ن؟ آره خانم دکتر، بعضی وقتی یه سری کارا انجام میده که من فکر میکنم ما رو سر کار گذاشته در سوخته. ماشاءالله، خدا حفظش کنه. بله ممکنه نابغه باشه، البته همه کودکان میتونن نابغه باشن، طیف مفهومش همینه. اما برای اینکه بتونید به نبوغش دست پیدا کنید، اول باید بتونه مراحل رشد طبیعیش رو بگذرونه. به تو از صبح داشتم تو خونه تو مادرشی، تو هم پدرشی، چه ربطی استاد داره؟ نزن داره نگاه میکنه. در کنار همه اینا من یه پیشنهاد براتون دارم که البته بر اساس تجربیات خودمه. تو این چند سال کار بالینی من دیدم که اولش والدین اکثرا با هم میارن کودکشون رو، اما بعد از یه مدت زحمت میفته گردن یه نفر، اکثرا مادرها هستن. پیشنهادم اینه که قبل از اینکه تو روابط خودتون به بنبست بخورید، حتما با یک روانشناس و یا مشاور مجرب در تماس باشید. سلامت کودک شما در گروه سلامت روان خانواده‌تون هم هست. بله. دوره فرزند پروری هم ببینید، به نفعتونه. جلسات آموزش و توانبخشیتون حتما باید مستمر باشه.